سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امروز آوردمتون جایی که مطمئنم اگه اهل تهران یا یه زمانی ساکن تهران بوده باشین حتما با اینجا خاطره دارین و اینجا اومدین. اینجا پاتوق دختر پسرای جوون تهرانیه که حتما گذرشون به اینجا میخوره. از حال و هواش هم نگم براتون که دارین میبینید دیگه. اینجا تا دلتون بخواد هنرمندای جوون هستن که بساط کردن و از هنرشون دارن پول در میارن و کاسبی میکنن که کلی هم ازشون استقبال شده و به یه پیاده راه جذاب تبدیل شده. قراره با هم امشب تو محله و میدون خاطر انگیز انقلاب قدم بزنیم، حال هوای کتاب فروشی‌ها، دانشجوها، جوونا رو با هم ببینیم و مطمئنم از دیدنش لذت میبریم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشین و ممنون میشم با لایک و کامنت و سابسکرایبتون از من و کانالم حمایت کنید. مطمئنم که شما هم مثل من از قدم زدن دور میدون انقلاب و خیابونای اطرافش کلی لذت میبرین و براتون یادآور خاطرات و روزای دانشجوییتونه. چون همونطور که گفتم تا دلتون بخواد کتاب فروشی های زیادی اینجا هستن و فصل دانشگاه و مدارس که میشه ازدحام اینجا خیلی زیاده.
هر چقدر که به شب و غروب نزدیکتر میشیم و این هنرمندای جوون بساط میکنن، پاخور ازدحام جمعیت توی این خیابون بیشتر میشه و تا دلتونم بخواد اغذیه فروشی های خوش قیمت هست و دیدنش واقعا جذابه. الان وقت کتاب دادن به یاسر نیست. کارتون جلویی